اگر زنی از شوهرش سرکشی یا رویگردانی را احساس کند. احساس سرکشی و اعراض مرد علاماتی داره، نشانه هایی داره. مثلا چی است؟ به زنش نزدیک نشود، نفقه او را نپردازد، به او محبت و عشق نبرزد، مهر نبرزد، یا مثلا لطوکوبش بکند خانمش داره، دشنام توهین و تحقیرش بکند بدون موجب، اذیتش بکند، از گفتگوی محبت آمیز و انس و الفت با همسرش خودداری بکند. همه اینها نشانه هایی است. من به صورت خلاصه بگم نشانه های مردی که از همسرش رو میگرداند: یک، در نفقش کوتاهی میکند، در پرداخت نفقش کوتاهی میکند. دو، با او عشق و علاقه و محبت نشان نمیدهد. بعضی انسان ها، اینجا یک نکته را دقت بکنید، تفکیک بکنید، بعضی انسان ها طبیعتا منجمدن، مثل یک مجسمه و بت بریم اینجا به گوشه خانه نشسته است. خب اون طبیعتشه، اون ذات خلقتشه، به همون ترتیب آفریده شده. زبان نداره، یا جرأتش نداره، یا دلش نداره، یا بلد نیست، یا نمیخواد برای همسرش جملات تکرار بکنه. ولی اینجا منظوری که به همسرش محبت نشان نمیده است که قصدن قبلا یعنی محبت داشته، برش تکرار میکرده جملات، ولی حالا دیگه نمیخواد، سرکشی رو شروع کرده، نفقه رو کم رسی میکنه، علاقه و محبت برای همسرش نشان نمیده، وقتش به همسرش نمیگذاره، بدون ضرورت هیچ کار و ضرورتی وجود نداره. خب اون بحث کار جدا است، باید درکشان بکنید. اگر وظیفه داره سر کار میره، ولی بدون موجب هیچ فرصتی برای همسرش نمیده، با دوستا و رفقا و لندغرا گشت روان است. چهارم، همسرش بدون موجب لطوکوبش میکنه. پنجم، توهین و تحقیرش میکنه، تشنامش میده، با کوچکترین یک حرکت، یک عکس العمل از طرف خانم، یعنی گویا دنبال یک بهانه است این مرد. اینها علامات و نشانه های مردی است که از همسرش اعراض داره، یعنی نمیخواد. بوله از قرآن میگه: و این امرأة خافت من بعلها نشوزا او اعراضا. و اگر زنی از شوهرش سرکشی یا رویگردانی را احساس کنه، زنک خوب درک میکنه، میفهمه که والله دیگه این مرد کاملا تغییر کرده، تبدیل شده. اون مرده که سابق هر لحظه میگفت جان و جگر و نفس و قندیم، دیگه تبدیل شد، او آدم نیست. به جای کلمات مهر و محبت آمیز حالا دیگه از توهین و از نفرین و از انزجار و از تحقیر شروع کرده استفاده میکنه. راه حل چیست اینجا؟ راه حلش چیست؟ یا شما برعکسی قضیه را گاه وقتی میبینید، برعکسی قضیه را، زن در اون موقف قرار میگیره، یعنی دیگه مهر و محبت به شوهر نشان نمیده، برای شوهر وقت نمیگذاره، به خواسته های شوهر رسیدگی نمیکنه، در برابر کوچکترین یک خواست وقتی از شوهر میخواد، ولی وقتی شوهر یا او را برآورده نمیسازه، یا فرصتش نداره، یا زمینه را مساعد نیست، دعوا را شروع میکنه. من رفتم خانه پدرم، میگه دیگه با تو زندگی کردن مشکل است. ببینید در چنین وضعیت قرآن چی میگه؟ راهکار، راه حل چیست؟ چقدر زیبا میگه قرآن: فلا جناح علیهما ان یصلحا بینهما صلحا. ان یصلحا بینهما صلحا. راه اول خویست که بر شما گناهی نیست که در بین اینها باید صلح و آشتی بیار. این صلح و آشتی رو یا خودشان انجام میدن، زن و شوهر، یک روز دو روز تیر میشه از دعوا و از جنگ و از اختلاف، پی میبره یکی از جانب مقابل که والله اشتباه از من بوده، تقصیر از من بوده. من میگم خوش به حال همون زن و شوهرایی که این درک دارن، اما وای به حال او کسانی که ماها میگذره یکی دیگر رو درکش نمیکنه، تن نمیده یکی به یکی دیگه، اصلا حاضر نیست معذرت خواهی بکنه. او مبرم بو، مرد میگه مبرم پیش همسرم بو بگم که اشتباه کردم معذرت میخوام، مرد هستم دیگه. زن میگه خب مبرم برش بگم.